امروز بحثمون بر روی مسئله VRP Vehicle Routing Problem هست، که مسئله، حالا ترجمه فارسیش، مسیریابی خودرو، که میشه گفت که یک استراتژی توزیع هست که حالا در کاربردهای مختلف میتونه خودش رو نشون بده. از یه نظر ارتباط داره به بحث کراستاک. شما در واقع توی کراستاک دو تا فاز VRP ظاهرن در واقع دارید، یکی برای جمع‌آوری یا پیکاپ موارد، یکی هم برای دلیور کردن. یک مسئله VRP هست، منتها دو تا مسئله VRP هستن که به صورت متوالی و به صورت سیکونشیال در واقع دارن حل میشن، و از این نظر مسئله VRP خیلی مسئله مهمیه و تا کنون با الگوریتم های مختلفی مورد حل و بررسی قرار گرفته. ارتباط خیلی نزدیکی هم با مسئله پارلل میشین اسکیجولینگ داره. حالا شما خواهید گفت که چه ربطی داره، ولی ما این ربطش رو خواهیم دید. خواهیم دید که این دو مسئله از نظر ریاضی معادل هم هستن، هیچ فرقی با هم دیگه ندارن. اگه یک برنامه ای نوشته بشه برای حل مسئله پارلل میشین اسکیجولینگ، همون برنامه میتونه مورد استفاده قرار بگیره برای حل مسئله VRP. مسئله ما که مورد بررسی میخوایم انجام بدیم، Vehicle Routing Problem یا VRP هست، که در حالت کلی مسئله گسسته ایه و حالا ما فیزیک مسئله رو بیان خواهیم کرد، بعد طبق معمول سعی خواهیم کرد این رو تبدیل کنیم به یکی از اون سناریوهایی که در واقع در کلاس بندی، در طبقه بندی مسائل بهینه سازی جز اون موارد پایه هستن. بعد سعی خواهیم کرد متدهای برخورد با این مسئله و ایجاد راه حل رو هم مورد بحث و بررسی قرار بدیم. چیزی که اینجا هست اینه که شما یک انبار مرکزی دارید، یک دپو اصطلاحاً، این دپویی که در واقع اینجا دارید، فعلا حالت VRP کلاسیک رو در نظر بگیریم، چون احتمال داره که چندین انبار در واقع وجود داشته باشن. این انبار حاوی تمام دیمندهایی هست که همه مشتری ها یا خرده فروش های ما لازم دارن. در واقع چیزی هست که این انبار جایی هست که نقش توزیع رو بر عهده داره. توی مسئله زنجیره تامین اینها گفته شدن که یک لایه قبل از این لایه تولید هست، که قبل از اونم بحث سپلایرها بود. سپلایرها مواد اولیه رو دادن به لایه تولید، لایه تولید محصولات رو تحویل لایه توزیع داده. الان دپو به عنوان نماینده لایه توزیع هست و باید این متریالایی رو که گرفته، محصولات رو گرفته، اینها رو به نحوی منتقل بکنه به چی؟ به مصرف کننده های حالا نهایی یا به خرده فروش ها. به هر حال کاری که انجام میده اینه، ما یک مجموعه ای از مشتریان رو داریم که هر کدوم یک دیمند به خصوصی هم دارن و هدف نهایتا این هست که میخوایم توسط یه سری وسیله نقلیه، توسط یه سری وهیکل، نیازی رو که اینها بیان کردن ما برآورده بکنیم. خب شاید یک وسیله نقلیه بیاد یه همچین مسیر رو طی کنه، خارج بشه از اینجا. مثلا فرض کنید لبنیات، یک کارخونه لبنیات انبار مرکزیش اینجا هست، یه سری محصولات رو بار میزنه پشت این کامیونه و بعد راهی میشه و نهایتاً میاد یه همچین مسیر رو طی میکنه و برمیگرده به همون دپو. حالا اگر برگشتنش رو لحاظ نکنیم توی محاسبات، مسئله تبدیل میشه به Open VRP که در واقع این لحاظ نمیشه، این یال آخر میتونه اختیاری باشه. که بود و نبود این میتونه در این تأثیر بذاره که ما این مسئله رو Open VRP در نظر بگیریم یا VRP عادی. یک وهیکل دیگه شاید بیاد یه همچین مسیری رو طی کنه
و وهیکل سوم ما بیاد شاید یه همچین مسیری رو طی بکنه. که میبینید به هر حال هر کدوم از اینها به یه تعداد مشتری دارن خدمات میدن. گویا ما اگر بیایم این چیزهایی که در واقع اینجا هستن رو، این مجموعه هایی که اینجا وجود دارن، اینا رو به این شکل در نظر بگیرید، مجموعه مشتری های مربوط به این وهیکل رو اینجوری در نظر بگیرید و مجموعه مشتری ها رو این شکلی. فکر کنم که خیلی من نازکش میکنم این رو که خیلی تمرکز رو به هم نزنم. یه هدفی رو داریم. درسته ما طرز تلقیمون یه همچین مسیریه، ولی گویا اگر این مسیرها اینها رو برداریم، گویا مشتریها رو اومدیم افراز کردیم، یه جورایی کلاستر بندی کردیم، گوشه بندی کردیم مشتریها رو، و هر مشتری فقط اجازه داره که در یک خوشه، در یک مجموعه قرار بگیره، نه کمتر نه بیشتر. این شما رو یادش میندازه از این نظر شبیه مسئله پارالل میشین اسکیجولینگ هست، که در مسئله پارالل میشین اسکیجولینگ هم یک جاب حتما باید پروسس بشه و فقط و فقط توسط یک ماشین. اونجا هم جاب ها رو داشتیم چیکار میکردیم؟ افراز میکردیم به یه سری مجموعه‌ای که خب باز ترتیب اعضا توی اون مجموعه هم برای ما مهمه. حالا مثلا اینجا مهمه که این 1 2 3 به این ترتیب دیده بشه، برعکسش میتونه باشه، یا این سه تا کلا میتونن 6 تا جایگشت داشته باشن که هر کدوم به هر حال میتونه مسیرهای مختلفی رو برای ما ایجاد بکنه. چیزی که اینجا ما به عنوان مسئله VRP داریم از نظر ریاضی کاملا معادل مسئله پارلل مشین اسکیجولینگ هست، که میخوایم این رو به شکلی حالا فرمول بندی بکنیم، مفروضاتی رو بهش اضافه بکنیم، بعد ببینیم که چطور میتونیم این رو با استفاده از روش های متد هیوریستیک کد کنیم و مورد حل و بررسی قرار بدیم. خب مثلا تو این مسئله تعداد وسیله ها میتونه متغیر باشه؟ میتونه فعال و غیر فعال بشه، آره، هیچ مشکلی نیست. نه اینکه مثلا هدفون باشه که تعداد وسیله بهینه چند. خب میتونه باشه، میتونه شما از وسیله استفاده نکنید، مثلا اون حالت پارالل میشن اسکیجولینگ، و اگر کاری بهش نسپرید در واقع ازش استفاده نکرده باشید، هزینه خریداری یا به خدمت گرفتن اون وسیله نقلیه صفر میشه. میتونید اونو باید توی کاست لحاظ بکنید. میشه دو هدفه باشه. شما الان مثلا فرض کنید همه این مشتری ها رو بخواید با یه وسیله نقلیه سرویس بدید، خب اینها قطعا این وسیله نقلیه خیلی فشار میاد بهش، ظرفیت شاید به اندازه کافی نداشته باشه، و از این نظر که سفارش ها به موقع نمیرسه به دست مشتری ها، از این نظرم شاید رضایت مشتری ها دچار خدشه بشه. این میتونه، ولی از اون طرف هزینه شما رو کاهش داده، یه وسیله نقلیه استفاده کردید، یک راننده هست، به هر حال فرض کنید که این وسیله رو خریدید، یه راننده هم به هر حال استخدام کردید، اینها همه لحاظ میشه دیگه. میشه به عنوان این مسئله بای ابجکتیو این رو در نظر گرفت که یه ابجکتیویتون همین وی آر پی باشه، که حالا مفروضاتی رو که مطرح خواهیم کرد در اون لحاظ بشه، یه مثلا بحث هزینه خودروهایی باشه که مورد استفاده قرار گرفتن. اینجا هدف ما فقط تخصیص مشتری‌ها به ماشین هست؟ هدف اون هست، در واقع راه حلمون یک تخصیص هست، منتها هدف رو الان خواهم گفت. مثلا هدف میتونه کوتاه‌تر کردن این مسیرها باشه، درسته؟ در این حال باید دیمندها هم برآورده بشن. مثلا شما نمیتونید هر مقدار کالا رو توسط یک وسیله نقلیه دلیور کنید. هدف نهایتاً کوتاه کردن مدت زمان سرویس دهی به همه اینها هست. آره، یه جور کامپلیشن تایم. یه هدف اصلی میتونه این باشه. حالا بعدها اکستند خواهیم کرد این رو، خواهیم رسید به مسئله وی آر پی که به حال تایم ویندو داره. یعنی چی؟ بعضی از مشتری ها درخواستشون این هست که من سفارشم رو بین این ساعت تا این ساعت میخوام، زودتر برسه، همش رو باز مثلا میتونم بگیرم قبول بکنم، بین این بازه
باشه بین بازه‌ای که من گفتم، رفته رفته شانسش کمتر میشه و نهایتا اگر بعد از اون بازه باشه من هیچی نمیخرم از شما، نمیگیرم و مجبور میشید که در واقع این رو برگردونید به همون انبار مرکزی. خب این تایم ویندو ها تعاریف مختلفی میتونه داشته باشه. یه موقع هست که نه، استریکتلی میگه که فقط بین این بازه و این بازه من میتونم بخرم، نه قبلش نه بعدش. حالا انواع و اقسام مختلفی میشه براش لحاظ کرد که خواهم گفت اینا رو. در آخر مفروضات مختلفی رو داریم که میخوام اونها رو بینه کنیم. خواهیم تو به همون بپردازیم. یه سوال دیگه نیست؟ شما میبینید که در واقع این استراتژی افراز که اینجا داریم، بذارید من این رو اپلیکیت کنم. این استراتژی افرازی که ما اینجا مورد استفاده قرار میدیم در واقع به این شکل هست که مثلا شما فرض کنید که این وهیکل اول شما، این وهیکل دوم شما و این هم وهیکل سوم شما. شما میاید میگید که L1 لیست اون افرادی که در واقع دارن از وهیکل اول خدمات میگیرن. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9. 9 تا ما مشتری داریم که L1 به ترتیب 1، 9 و 6 هست. L2 5، 2 و 4 هست و L3 در واقع 3، 8 و 7 که به این شکل افراز شده. میبینید که هر کدوم از این اعداد فقط در یکی از این مجموعه ها عضو هستند. که برای کدینگ این ما میتونیم از روش های مختلف استفاده کنیم. امروز میخوایم یه مقدار به کد های حقیقی هم بپردازیم، ببینیم که چطور میتونیم از کد حقیقی برای این استفاده بکنیم. حالا کد های گسسته رو برای این مسئله یک مرور میکنیم، بعد میپردازیم به کد های حقیقی که برای این داریم. روش های مختلف برای کدینگ این هست. روش کدینگ اولمون در واقع استفاده از کدینگ دو قسمتی هست. به چه شکلی؟ در بخش اول باید مشخص کنیم که تخصیص به چه شکلی اتفاق افتاده و در بخش دوم ترتیب رو باید مشخص کنیم. مثلا همین سولوشن رو در نظر بگیرید. خب به عنوان مثال من میام یه همچین ترتیبی رو برای اینها در نظر میگیرم. 1، 5، 2 بعد 3، 9 بعد 8، 7 و 6، 4. 1 به چه ماشینی اختصاص پیدا کرده بود؟ 1 و 9 و 6 1 هستن. 1، 9 و 6 همینطور 5، 2 و 4 5، 2 و 4 به ماشین دوم و 3، 8 هفتم که باقی ماندهشون هستن به ماشین سوم اختصاص پیدا کردن. این یک کدینگ دو قسمتی هست. در واقع اصل اینه، این چیزی که ما به عنوان اصل داریم اینه. میخوایم از روی این اون L1, L2, L3 رو ایجاد بکنیم. خب بیام ایجاد کنیم ببینیم به چه شکلی این کار اتفاق میفته. L1, L2 و L3. خب 1 روی لیست 1 مینویسیمش. 5 روی 2 هست. 2 روی 2 هست. 3 روی 3 هست. بعد 9 روی 1 دوباره. 8 روی 3 هست. 7 هم روی 3 هست. 6 و 4 به این شکل ما جدا کردیم. یا اینکه اول کار میتونستیم 1 ها رو جدا کنیم و
و بعد 1 9 و 6 به همون ترتیبی که ظاهر شدن تو تیکه پایین کار انجام میدیم. این کدینگ دو قسمتیه، میشه استفاده کرد آخر تو مراجع مختلف برای مسائل مختلف از این نو کدینگ استفاده شد. در کنار این میتونیم از کدینگ تک قسمتی، حالا این دو قسمتی گسسته هست، اونتا کدینگ تک قسمتی گسسته هم داریم. کدینگ تک قسمتی گسسته که به چه شکلی است؟ الان این لیستی که اینجا هست اینها رو ما به همین شکل بیایم بنویسیم، 1 9 6 بعد 5 2 4، اونتا بینشون میدونیم که یک سپریتور قائل میشیم، 5 2 و 4 و نهایتاً 3 8 و 7. کدینگ ما به این شکل میشه که چند تا سپریتور یا دلیمیتر وجود دارن، قبلا بحثش رو انجام دادیم، اینا جدا کننده هستن. حالا میتونیم مثلا به جای این، ما الان کلا 9 تا مشتری داریم، به جای این میتونیم عدد 10 رو بذاریم، به جای این عدد 11 رو بذاریم تو رشته، حالا اگه با سه تا رو اینها راحت نیستیم. به هر حال با یه نشانه هایی میایم جدا میکنیم و میدونیم که این L1، این L2 هست و این L3 هست. تا اینجای کار این شباهت بین مسئله پارالل مشین اسکیجولینگ و مسئله VRP کاملا مشخص شده. میخوایم دو نوع کدینگ دیگه هم معرفی کنیم که چطور میتونیم از کدینگ های پیوسته و از الگوریتم های پیوسته استفاده کنیم برای حل همچین مسئله ای. که خب البته این مطالب دیگه کاملا بدیهیه که برای مسئله پارالل مشین اسکیجولینگ هم قابل انجام هست، این چیزی که الان گفته میشه. به چه شکلی؟ این استفاده از در واقع کدینگ دو قسمتی رو که ما داشتیم اینجا، حالا بذارید اصلا عبارت استفاده ازش هم پاک بکنیم، این کدینگ دو قسمتی گسسته ای که ما در واقع داریم، میخوایم معادل پیوسته این رو ایجاد بکنیم. خب به چه شکلی؟ ما میدونیم که کلاس 3 رو داشته باشیم، کدینگ دو قسمتی پیوسته. منتها به چه شکلی این کار رو میخواییم انجام بدیم؟ میدونیم که یه بخش از این کد عدد صحیحه، یه بخش دیگه از این کد اعداد جایگشتی هستن. برای اینها برخوردهای مختلفی خواهیم داشت. میخوایم یه کاری کنیم که یه مجموعه عدد حقیقی تولید کنیم که بتونیم از روی اونها این رو ایجاد بکنیم. خب فرض بفرمایید که، یعنی کاری که میخوایم انجام بدیم اینه، یک مجموعه اعداد حقیقی داشته باشیم، یک نگاشتی داشته باشیم، یک مپینگی که مجموعه اعداد حقیقی رو یا یعنی یه بخشی از اون رو تبدیل کنه به یک مجموعه مشخصی از اعداد، مثلا 1 2 یا 3 فرض بفرمایید، یه همچین چیزی. یا در حالت خیلی کلی تر میتونه اینطوری باشه که یک مجموعه اعداد صحیح باشه، عدد صحیح. همچین نگاشتی وجود داره یا نه اصلا؟ یعنی نگاشتی باشه که از اعداد حقیقی باشه به سمت اعداد صحیح. همچین نگاشتی وجود داره یا نه؟ جزء صحیح. یه همچین نگاشتی هست. واقعا قبلا هم ما استفاده کردیم از این. خب چطور میخوایم از این استفاده کنیم؟ مثلا ببینیم همین جزء صحیح چیه؟ خب این فرض کنید عددیه به اسم x و اینجا یک عددیه اسم n. این عدد حقیقیه همیشه مقدارش، این عدد صحیحه. درجه بندی هم بکنیم اینها رو. خب
شاید خوب باشه که یک سری خطی هم اینطوری به شکل موازی با این ترسیم کنیم. از بالا و پایین بکشم بهتر. خب مجموعه اعدادی که جزء صحیحشون برابر صفره، میدونیم خود صفر هست اما شامل یک نیست، دوباره خود یک هست، اونایی که در واقع مجموعه اعدادی که جزء صحیحشون برابر یکه اما خود شامل دو نیست، و همینطور شکل کلی این نمودار رو ما ترسیم میکنیم. حالا به این شکل خب میبینید که یه مجموعه ای از اعداد هستن که مثلا فرض کنید در مورد این قسمت بخوایم اگر صحبت کنیم، مجموعه اعدادی که شامل یک هست ولی شامل دو نیست، این بازه، این در اثر این نگاشت تبدیل میشه به عدد یک. مشکل نداریم که میدونیم که مقدار اون متغیر ما که عدد حقیقی هست، اگر مادامی که بین این بازه باشه ما این رو به اسم یک قبول خواهیم کرد، فقط با قسمت صحیحش با جزء صحیحش کار داریم. خب این به چه درد ما میخوره؟ فرض بفرمایید مثلا الگوریتمی مثل PSO یا مثلا ICA رقابت استعماری یا مثلا Differential Evolution Evolution Strategy GA منتها Real GA الگوریتم جی ای صحیح، یا به عنوان مثال بی بی او الگوریتم در واقع بایو جیوگرافی بیست اپتیمیزیشن، بله الگوریتم زنبور عسل بیز الگوریتم و خیلی از این الگوریتم ها، مثلا سی ام ای ای اس، همه این الگوریتم ها الگوریتم های پیوسته هستن و ما میتونیم با این تکنیک از اینها استفاده کنیم برای پیدا کردن مقادیر متغیرهایی که مقدارشون در واقع عدد صحیحه. چطور؟ فرض بفرمایید که به عنوان مثال من متغیری که به دنبالش هستم یک n-یه که مقدارش 1، 2، یا 3 میتونه باشه. خب اعدادی که جزء صحیحشون برابر 1ه میشه 1 تا 2، شامل خود 2 نیست. اونایی که جزء صحیحشون برابر 2ه از 2 هست تا 3، اونایی که جزء صحیحشون برابر 3 هست از 3 هست تا 4، اون شامل 4 نیست. اجتماع همه اینها میشه چی؟ میشه از 1 تا 4. خب میتونید یه x در نظر بگیرید که عضو این بازه هست، از طرف 1 بسته است، از طرف 4 باز، یعنی شامل خود 4 نیست. شما از هر عددی تو این بازه جزء صحیح بگیرید، حتماً و حتماً این جزء صحیح که مثلا n باشه برابر جزء صحیح این x باشه، حتماً یا 1 یا 2 یا 3. پس شما به الگوریتمتون میگید شما کاری نداشته باشید که من عددی که میخوام صحیح حقیقی هرچی هست، شما بین بازه 1 تا 4، خود 4 رو هم قبول نمی کنیم فعلا، بین 1 تا 4 هر عددی دادی حالا اونو تحویل بده، من خودم میدونم چی کارش کنم که حالا میدونیم جزء صحیح میگیریم ازش. یعنی به جای اینکه الگوریتم در یک فضای گسسته سرچ بکنه 1، 2، 3، میاد در یک فضای پیوسته سرچ میکنه بین 1 تا 4 و ما خودمون هستیم که
این رو تعبیر و تفسیر میکنیم به سمت اون راه حلی که مد نظرمون است. اما خب یه مقدار سخته که مثلا خود 4 نباشه پس چی باشه؟ مثلا 3.99 قبوله؟ 3.999 چی؟ 3.10.9 چی؟ هر چقدر بخواید به این 4 میتونید نزدیک بشید. فضا پیوسته است. یه کاری باید بکنیم که خود 4 هم قبول بشه. چه کار میکنیم؟ میام میگیم که این x ما همون بین 1 تا 4 باشه. مشکلی نداریم. میگیم اگر x بین 1 و کمتر از 2 هست، خب جزء صحیحش میشه چی؟ n که در واقع مساوی جزء صحیح این x میشه چی؟ 1. اگر این بین بازه 2 تا 3 باشه چی؟ میشه 2. اگر بین بازه 3 تا 4 باشه چی؟ میشه 3. اما اگر x برابر 4 باشه چی؟ که یه حالت خیلی خاصه. این رو هم به همین 3 در واقع اختصاص میدیم. چرا؟ یک نقطه خیلی از نظر حالا بحثایی هست توی آنالیز دقیقی که بحث میجر تئوری، بحث تئوری اندازه اینا هست، اندازه این مجموعه، مجموعه نقاطی که تو این رابطه صرف میکنن x مساوی 4 در مقایسه با این صفره، لحاظ نمیشه، تعادل رو به هم نمیزنه، مشکلی نیست، اینم به این رفت میدیم. لذا این فرمول رو به جای اینکه این شکلی بگیم جزء صحیح x، میایم میگیم که این هست مینیمم جزء صحیح x و 3. یعنی اگر یه موقع جزء صحیح x مثلا شد 4، یعنی به ازای اون یه نقطه، باز 3 در نظر میگیریم. رابطه رو به این شکل اصلاح میکنیم. خب در حالت کلی اگر این n ما از یک n1 شروع بشه، n1 به اضافه 1 تا یک n2، یعنی یک سری عدد صحیح از n1 تا n2، در این حالت چیکار باید بکنیم؟ مجموع معادل این میشه x مجموع معادل پیوسته که از n1 هست تا n2 به اضافه 1. دقت کنید که چرا n2 به اضافه 1؟ اگه قبلا یادتون باشه ما nمون قرار بود 1 2 3 باشه، میبینید که از 1 تا 4 شد، بعد 4 هم بهش اضافه کردیم، یعنی این عدد آخر به اضافه 1، یعنی از n1 تا n2 به اضافه 1. یه همچین بازه ای رو در نظر بگیرید، بعد میایم میگیم که n برابر هست با مینیمم جزء صحیح همین x منتها و n2، که اگر یه موقع x مساوی n2 به اضافه 1 شد که احتمالش صفره، ولی به هر حال هست دیگه، این رو برابر همون n2 در نظر بگیریم. در واقع میشه گفت که این مجموعه ای که اینجا داریم این مجموعه هست، یکی اینه که هیچ مشکلی برای ما ایجاد نمیکنه، بعد اجتماع این با عدد n2 به اضافه 1، یعنی یه مجموعه تکی که یه نقطه فقط داره، اینو اضافه میکنی به این، درسته؟ که نهایتا نتیجه میشه چی؟ میشه n2 به اضافه 1 بسته. برای اون بخش اول از این رابطه استفاده میکنیم، برای اینکه بخش دوم خطاش جبران بشه این مینیمم گیر رو اضافه میکنیم به این. شد اینطوری. خب اما باز هم یه ذره میشه این فرایند رو ساده سازی کرد. فرض کنید شما یه متغیر دارید به اسم S که این عضو یک بازه ای هست S1 تا S2، یا اصلا بذارید یه مقدار دقیق تر بنویسیم، از S min هست تا S max. میخواید یه مجموعه متغیر این تیپی دارید، میخواید همه رو کاری کنید که هم جنس بشن، یه جورایی اسکیلشون یکسان بشه، مثلا تبدیل کنید به همچین بازه‌ای، یعنی همه این ایکس های شما باشن بین 0 تا 1. چی کار میتونیم انجام بدیم؟ میدونید که به ازای خیلی راحت، یعنی یک کاری که میخوایم انجام بدیم اینه، این محور S ما، اینم محور X ما. S اگر برابر S مین هست، این برابر 0 میشه، میدونید که این مقدارش S مینه. S اگر برابر S مکس هست،
این برابر چی میشه؟ یک میشه. خب خط گذرنده از این دوتا نقطه رو میایم و ترسیم میکنیم، این یک خط دیگه. چطور معادله اینو میتونیم پیدا کنیم؟ شیب، عرض از مبدأ و این مسائل، که معادله این خط نهایتا میشه این x مساویه s منهای s مین تقسیم بر s مکس منهای s مین. s اگر برابر s مین باشه میشه صفر، s اگر برابر s مکس باشه میشه یک، و همون چیزی که ما میخوایم، رابطه هم خطی. به این کار استران میان چی؟ نورمالیزیشن، نورمال سازی اطلاعات. اینطور نرمال سازی انواع و اقسام داره، این نرمال سازی خطیه. خب به چه درد ما میخوره؟ بعد گردیم عقبتر، ما گفتیم که برای اینکه این x ها رو، این n ها رو ایجاد کنیم، یه مجموعه این شکلی در نظر گرفتیم. میخوایم یه کاری کنیم که به جای اینکه با همچین مجموعه کار کنیم، بیایم با یک، عرضم به حضورتون، مجموعه دیگه ای کار بکنیم که استاندارد هست. بذارید از همین دوباره الهام بگیریم و یک بار دیگه بنویسیم یک فرمول بندی دیگر رو. فرض کنید یک متغیر صحیح داریم، مقدارش از n1 هست تا n2. یه متغیر دیگه به اسم s مثلا تعریف میکنیم که این از n1 تا n2 به اضافه 1، و میدونیم که n برابر هست با مینیمم جزء صحیح s و n2. این چیه؟ این دقیقا همون چیزیه که ما اینجا برای x نوشتیم، به جای x های s گذاشتیم، همون فرمول بندیه. منتها آیا میتونیم برای این s های x تعریف کنیم که به عنوان مثال بین 0 تا 1 باشه؟ بله، چرا نشه. چطور این کار انجام میدیم؟ میگیم که این x ما برابر چیه؟ s منهای s مین تقسیم بر s مکس منهای چی؟ s مین هست. و یا برعکس میتونیم s رو بر اساس x بیان کنیم. به چه شکل؟ s برابر میشه با s مین به اضافه s مکس منهای s مین در x. خب این همون برعکس رابطه بالایی. این اون چیزیه که ما به عنوان در واقع تبدیل x به s داریم. از روی x s رو میسازیم، از روی s هم n رو میسازیم. خب چه بهتر که این دوتا رابطه رو با هم ادغام بکنیم. به چه شکلی؟ همین رابطه رو در نظر بگیرید. رابطه نهاییمون میشه این n مساویه مینیمم سازیه جزء صحیح s. s چیه؟ این عبارته، میشه s مین به اضافه s مکس منهای s مین در x و n2. خب به جای s مین چی بذاریم؟ n1. مینیموم مقدار این n1 دیگه، این s مینه. این چیه؟ s مکس. به جای s مکس میذاریم n2 به اضافه 1. فرمول نهایی در واقع میشه این، بخوایم اگه جمع بندی کنیم، میخوایم یک n رو که از n1 هست تا n2 کد کنیم. به جای اینکه وارد این حوزه بشیم، عدد گسسته پیدا کنیم، میگیم شما اینو بذار کنار، به جای این یه x پیدا کن که 0 تا 1، و بعد از روی این دستور n مساوی مینیمم
دقت بکنید این یک عدد در واقع صحیحه، میتونه از این جزء صحیح هم میتونه بیاد بیرون، مشکلی نداره. این قسمتی که عدد در واقع صحیح نیست. N1 به اضافه جزء صحیح N2 منهای N1 به اضافه 1 در X، درسته؟ و N2. میگه شما با این دوتا تعریف X رو بین 0 و 1 در نظر بگیرید، بعد از روی X1 N بسازید، این N حتما جزء این مجموعه هست، حتما هست. حسن این کار چیه؟ حسن این کار اینه که این یک بازه استاندارد. اینجا نه میشه مثبت دیگه، چون N2 بزرگتر از N1. ببینید اینجا N2 بزرگتر از N1، چون هر دو عدد صحیح هم میتونیم بگیم N2 بزرگتر مساوی N1 به اضافه 1، لذا N2 منهای N1 در واقع منهای 1، درسته؟ این میشه چی؟ بزرگتر مساوی 0. اینا اگه به اضافه 1 بکنیم میشه چی؟ بزرگتر مساوی، به اضافه 1ش هم بکنیم میشه بزرگتر مساوی 2. میتونید اینو نشون بدید. درست شد؟ لذا این مشکلی در مورد مثبت بودنش نداریم. x مثبته، این عدد هم مثبته، به خاطر این حتما و همیشه چی میشه؟ یه عدد مثبت میشه. حتی N2 بزرگتر مساوی N1، ببخشید در واقع این باید میتونه یکسان هم باشه، یه عدد باشه کنند. خب البته یه عدد باشه ما هیچ وقت نمیریم سراغ پیدا کردنش، چون اگر یه N باشه که مثلا فقط مقدارش 2 بتونه باشه، خب ما چرا اونو پیدا میکنیم؟ میدونیم مقدارش 2 دیگه ثابت، خاطر اونو بزرگتر در نظر گرفتیم، یعنی به این شکل خاص، بعد اون استدلال رو انجام دادیم. خب کاری که انجام دادیم اینه، یک متغیر عدد صحیح رو، یک اینتجر رو تبدیل کردیم به یک متغیر حقیقی بین 0 و 1. بعد از روی متغیر حقیقی میایم مقدار متغیر صحیح همون رو پیدا میکنیم. الگوریتم فقط این x رو میشناسه که بین 0 و 1. اما ما کاری که انجام میدیم در واقع چیه؟ اینه که در اون مرحله‌ای که میخوایم این راه حل ها رو اِوالوییت کنیم، اینا رو ابتدا تبدیل میکنیم به اعداد صحیح متناظرشون با این مپینگ، و در نهایت مقدار اعداد واقعی، اون اعدادی که متغیرهای واقعی ما هستن، اینها رو پیدا میکنیم. x در واقع چیه؟ متغیر کمکیه، اما n یه متغیر واقعیه، یه متغیر فیزیکیه. این x یه جور متغیر خامه و این n یه جور متغیر فیزیکیه که باید چیکار بشه؟ مقدارش ازش استخراج بشه. اگر این n ما از 0 باشه تا یک n، در این حالت اون تبدیل میشه چی؟ n مساوی میشه با مینیمم n1 که 0 جزء صحیح n به اضافه 1 در x و n. فرمول یه مقدار ساده تر میشه، حالت های خاصه دیگه. اگر n از 1 باشه تا n بزرگ، اون فرمول کلی میشه چی؟ مینیمم 1 به اضافه جزء صحیح nx و n. میتونید ببینید x شما همیشه بین 0 و 1. x رو 0 اگر بذاری چه اتفاق میفته؟ میشه 0، مینیمم 0 و n هم چه 0 دیگه. 1 بذارید میشه جزء صحیح n به اضافه 1، جزء صحیح n به اضافه 1 خود n به اضافه 1، منتها مینیممش بین n به اضافه و n میشه چی؟ میشه n. حالا هر عددی بین اینها هم بذارید، بین 0 و 1، میتونید استدلال کنید که چی خواهد شد. اینجا هم x اگر 0 باشه این عبارت حذف میشه، 1 میاد بیرون. x اگر 1 باشه میشه 1 به اضافه n که نهایتا دوباره n میاد بیرون. حالا همه این صحبت ها برای چی انجام شد؟ برای این انجام شد که میخوایم یک کدینگ پیوسته برای این بخش تخصیص داشته باشیم. خب فرض کنید که تعداد خودروها باشه برابر با چی؟
برابر با جی باشه، تعداد خودروها. تعداد مشتریان یا متقاضیان برابرش باشه آی باشه. خب لذا در این کروموزوم دو بخشی در بخش تخصیص ما یک همچین ساختاری رو داریم که تعدادش چند تاست؟ آی تاست. درسته؟ برای هر مشتری باید یه خودرو در نظر بگیریم دیگه. بله؟ نه، اون حالت یک تیکه‌ایه، یه تک قسمتی باشه راه حلمون اونجا. اینجا نه، بخش تخصیص و ترتیب وقتی جدا از همه میشه. خب این چه اتفاق میفته براش؟ این قسمت در واقع برابر هست با مثلا هر کدوم از اینها یک عضوی از مجموعه یک، دو تا نهایتاً جی دیگه. خب بخوایم اینو صحیح در نظر بگیریم، عدد حقیقی در نظر بگیریم، چیکار میکنیم؟ به جای اینکه اینطوری باشه یک ایکسی در نظر میگیریم که بین 0 تا 1. درسته؟ اسم این رو هم مثلا در نظر بگیریم A هر کدوم از این آی ها. میدونیم که A آی های ما همه بین 0 تا 1 هن. منطقه اون اساینمنت واقعی مربوط به این رو که اساینمنت صحیح هست، این رو میگیریم مینیموم چه چیزی؟ یک به اضافه جزء صحیح J X و خود J، یعنی به این شکل. این که دقت بکنید این عدد حقیقیه، این عدد صحیحه. الگوریتم ما مثلا PSOE که نوشتیم میاد چکار میکنه؟ از این AI استفاده میکنه. منتها در اون هنگام که میخوایم این راه حل رو اِوالیویت کنیم میام چکار میکنیم؟ این رو مقدار عدد صحیح متناظرش رو حساب میکنیم. تمام شد. این برای این بخش. اما برای بخش دوم چی؟ بخش دوم کار ما باید ترتیب رو لحاظ بکنه. این یه جوری باشه که بتونه یه سری آبجکت هایی رو مرتب بکنه. از یک تکنیکی استفاده میکنیم به اسم تکنیک یا روش رندوم کی، کلید تصادفی. به چه شکل؟ الان فرض بفرمایید که به عنوان مثال افراد حاضر در این کلاس رو بیایم بگیم که شما بر اساس مثلا قد همینجوری بیستید، یه قد رو مثلا لحاظ کنید، یه ترتیبی میشه دیگه توی این صف، توی این اوردر، توی این بالاخره چیزی که به دست میاریم همه افراد حاضرن، منتها جاهاشون متغیره. بعد بیان بگیم که نه، بر اساس مثلا معدل مثلا بیایید، بر اساس سن بیستید، بر اساس عوامل مختلف. نه، اصلا بیایید از یه کیسه یه سری عدد نوشته شده به صورت تصادفی، هر کدوم بیاید یه عدد بردارید. خب حالا این عدد هم مهم نیست، هر عددی میتونه باشه. یک کسی شاید عدد پی براش هست، من توی اون کارتی که برداشت از یک کیسه عدد پی باشه، مهم نیست که بخواد، پی قابل قیاس دیگه. بعد بگیم از کوچیک به بزرگ، اونایی که به حال عدد کوچیک‌تر دارن سمت راست، اونایی که عدد بزرگتر دارن سمت چپ بیستن. یه ترتیب میشه. دوباره ببینیم کارت ها رو برگردونید، دوباره هر کسی کارت مخصوص خودش رو برداره. درسته؟ این مرتب سازی بر اساس یک کلیدی اتفاق میفته. اونجا که گفتیم بر اساس قد بیستید، کلید مرتب سازی شما چی بود؟ قد بود، معدل بود، هر چی بود. اما وقتی که کار عوض شد و رفت سراغ یک نمونه برداری تصادفی، در واقع شما یک کلید تصادفی داشتید که معلوم نبود چی باشه و هر چیزی احتمال داشت به وجود بیاد، هر جاگشتی از شما. لذا ما کاری که انجام بدیم اینه، میایم به هر کدوم از اون افرادی که میخوایم جایگشت از اونها حساب بکنیم، به هر کدومشون یک کلید، یه عدد اختصاص میدیم به صورت تصادفی. خب دست خودمونه دیگه. مثلا فرض بفرمایید تو محیط مطلب من بیام بگم که رند یه سری عدد تصادفی با توزیع
یک نواخت بین 0 و 1، 1 در 8. خب این رو بیاین در نظر بگیریم. و به این شکل اینا باشن در واقع اون رندوم کی ما. میخوایم اینا رو الان مرتب کنیم. به هر کدوم از اینها یک لیبل میدیم. یعنی این عددیه که نفر اول انتخاب کرده، عددی که نفر دوم، نفر سوم، چهارم، پنجم، ششم، هفتم و هشتم. اعداد ما هستن. اینا رو مرتب سازی اگر بکنیم چه اتفاق میفته؟ از کوچیک به بزرگ. بذارید سورتش کنیم این رو. سورت کنیم همین انسر رو. آخرین جواب رو که داشتیم. خب. خب این رو بیایم و اینجا سنترش بکنیم. اینا مرتب شدن. اگر ترتیب مرتب شدن اینها رو ما لحاظ کنیم توی کارمون الان، اگر ترتیب مرتب شدن اینها رو ما حساب کنیم در واقع نشون بدیم، این چندمین عضوه؟ عضوه ششمه. این چندمین عضوه؟ عضوه سومه. این 20% عضوه چندمه؟ 7. این 54% عضو هشتمه، 63% عضو پنجمه، 81% عضو اول هست، 19 عضو دوم و نهایتا عضو چهارم. این اعداد با توجه به این کلیدهای رندومشون این 8 تا عدد به هم ریختن و 6 3 7 8 5 1 2 4 شد یک جایشت از اینها. حالا این اعداد اگر عوض بشن، مثلا یه موقع این 1200 به عنوان مثال بشه 9200، این 3 میره بعد از 4 دیگه، درسته؟ یعنی قشنگ این وابسته به چیه؟ به صورت کامل این رندوم کیه که تأثیر میذاره روی ترتیب قرار گرفتن اینها. خب این هم متوجه شدیم که در واقع میتونیم از همچین مکانیزمی استفاده کنیم. بعد اون عدد کلیدی ما اصلا مهم نیست که بین چه بازه‌ای باشه، بین 0 و 1 باشه، بین 0 تا 10 باشه، بین منفی 1000 تا مثبت 1000 باشه، مهم نیست. مهم اندازه‌شون نسبت به هم دیگه است. خب اگر بخوام جمع بندی کنیم چجوری میشه؟ ما کدینگ دو بخشی رو داریم، منتها حالت پیوسته، که به این شکله. یک بخش تخصیص داریم، اسمشو کلن بذاریم AI، که میدونیم که آی ها همه در واقع آی ها مساوی 1 تا آی بزرگ هستن. این بخش تخصیص ما. و بخش ترتیب که این چیه؟ AI هست. این AI ها که همشون هم باز بین 0 و 1 هم، این هم بین 0 و 1 هم، استاندارد دیگه. از روی این AI ها بخش AI رو ایجاد میکنیم که شد مینیمم 1 به اضافه جزء صحیح JAI و J. اینا رو چه کار میکنیم؟ مرتب سازی میکنیم، مرتب میکنیم و از روی ترتیب مرتب شدن یک جایگشت ایجاد میشود.
حالا اندازهاشون برای ما خیلی مهم نیست. این چیزی که در واقع اینجا ما داریم، اندازه این اعداد برای ما مهم نیست، نسبتشون به هم دیگه برای ما مهمه. حالا فرض بفرمایید همین رو شما داشته باشید، اینو بذارید ذخیره کنیم، بگیم که مثلا این b مساوی این عبارته و بعد گفتیم که سورت کنیم b رو، سورتشون کرد. در مطلب بعضی توابع چند تا خروجی دارن، خروجی اول این میتونه sorted b باشه، خروجی دومش هم مثلا so sort order. ببینید b رو مرتب کردیم و نهایتا اینم ترتیب مرتب شدنشون 6 3 7 8 یادتون باشه 6 3 7 8 5 1 2 4 5 1 2 4. می‌بینید که به صورت یونیک در واقع همون چیزی رو که داشتیم به ما برگردوند. این خروجی اولش به درد ما نمیخوره، تو نسخه‌های بعد از 2010 اگر اشتباه نکنم میتونید اینو مثلا با یک علامت تیلد جایگزین بکنید، یعنی من اون نمیخوام، فقط اس او رو میده به شما. تمام شد. حالا شما هر مکانیزم رندومی هم به این بدید، هر سری کلید تصادفی اینا رو مرتب میکنه و از روی مرتب شدن اینها میتونه برسه به یک کلید تصادفی. این به هر حال روش رندوم کی است که ما اینو در ترکیب با اون نگاشتی که اونجا داشتیم تونستیم برسیم به یک کدینگ دو بخشی پیوست. میبینید که کل المان های این هم چیه؟ اعداد صحیح هم. ساختاری هم که برای این پاسخ داریم این شکلیه. اگر دقت بکنید این دو تا سطر داره و آی تا ستون، یعنی کلن یک دو در آیه که همه اعدادش هم بین صفر و یک، منتها از روی سطر اولش تخصیص مشخص میشه، از روی سطر دومش ترتیب. اما خب آزادانه این الگوریتم اعداد بین صفر و یک رو تولید میکنه بدون هیچ محدودیت و نکته جالب این هست که نهایتا این منجر میشه به یک راه حل شدنی و فیزیبل، حداقل شرایط لازم برای یک راه حل رو داره، یعنی اون افراز و اینها رو داره چیکار میکنه؟ به درستی انجام میده. اینم یه قسم به عنوان یک این که به هر حال خودتون هم فکر بکنید در مورد این که چطور میتونید نسخه پیوسته این راه حل رو ارائه کنید، چند دقیقه فکر کنید روی این که کدینگ تک قسمتی گسسته رو که اینم یه جایگشت دیگه، اونتا جایگشت از چند تا چند آی به اضافه جی منهای یک، تعداد مشتریان به اضافه تعداد خودروها منهای تعدادش یک دیگه، کلن تعدادش میشه اینجا مثلا ما سه تا خودرو داشتیم 9 تا مشتری میشه 9 به اضافه 3 منهای یک کلن میشه چی؟ 11. این یک جایگشت به این طور. اینو چطور میتونیم ایجاد کنیم؟ بکنیم معادله این کدینگ تک قسمتی پیوسته چی میتونه باشه؟ ببینید اینم جایگشت دیگه. نه دیگه، این تک قسمتی باید باشه، یعنی این کدینگ تک قسمتی هم خودش مثل بخش ترتیب این یک جایگشته. ما هم گفتیم که هر جایگشت رو میتونیم با یه مجموعه از رندام کی ها چکار کنیم، این چیزی که اینجا گفته شد میتونیم جایگزین کنیم. خب چه چیزی بهتر از این؟ اینجا جایتون اینجا آیه بزافی جایی دقیقا، یعنی میایم حالت چهار روم کدینگ تک قسمتی منطقه چی؟ پیوسته. تا طول این چی میشه؟ یک چیزی رو در نظر بگیرید، مثلا آر همشون بین 0 تا 1 هم آر کی ها، که این کی های شما از 1 2 تا آی به اضافه جی منهای 1 نی همچین چیزی. تعداد اینها چند تا شد؟ شد آی به اضافه جی منهای 1. از مرتب کردن کلیدهای فوق یک جایگشت
به طول آی به اضافه جی منهای یک ایجاد می شود. این هم کدینگ تک قسمتی پیوست. چهار نوع کدینگ ما برای این مسئله و البته خب به طور همزمان برای مسئله پارلل مشین اسکیجولینگ ارائه کردیم که میتونم برای الگوریتم های مختلف مورد استفاده قرار بگیرم. به این ترتیب ما اومدیم چهار نوع کدینگ پیوسته و گسسته، دو تا کدینگ دو بخشی از جنس پیوسته و گسسته و دو تا کدینگ یک بخشی به صورت پیوسته و گسسته ارائه کردیم که حالا کدینگ های پیوسته با الگوریتم های بینسازی پیوسته که چند موردش من اسم بردم تو اسلاید های قبل توسط اونها قابل استفاده است. کدینگ گسسته هم توسط الگوریتم های گسسته ای مثل مثلا انتکلونی اس ای تابو سرچ و این نوع الگوریتم ها. خب چیزی که اینجا دعوا وجود داره اینه که ما نحوه برخوردمون تا با این مسائل در واقع میتونه توسط الگوریتم های پیوسته هم باشه به این شکل که شما وقتی از کدینگ پیوسته ای استفاده میکنید این کد پیوسته رو دارید، اینو تبدیل میکنید به کد گسسته معادلش، بعد بقیه مراحل مشترکه. یعنی برای الگوریتم های پیوسته تبدیل این پیوسته به گسسته یک کار اضافی هست که باید انجام بشه. بعد از اینکه این تبدیل شد به جای گشت به اندازه آی به اضافه جی منهای یک، این در واقع تبدیل میشه به یک راه حل گسسته که بعد از اونش دیگه مشترک. میخوام اینو بگم که در حالت کلی چیزی که ما در واقع داریم اصالت با راه حل های گسسته است. راه حل های پیوسته ابتدا تبدیل میشن به راه حل گسسته، بعد ارزیابی میشن. در واقع مکانیزم کلی کار این هست. فرض کنید از راه حل یک دارید استفاده میکنید، درسته؟ این دو بخش داره، یک بخش اساینمنت و یک بخش ترتیب. از ترکیب اینها میایم یک لیستی رو ایجاد میکنیم، در واقع فهرست ال ها رو در واقع ایجاد میکنیم که اینا چیا هستن، فهرست مشتریان هر وسیله هستن، فهرست مشتریان هر وسیله نقلیه. به نحوی حالا میشه اینو تبدیل کرد که ما روشش رو گفتیم. یا مثلا روش دو رو اگر داشته باشیم، فقط یک جایگشت در واقع از آی به علاوه جی منهای یک داریم که حالا مثلا اسمش رو بذاریم سی. از این جایگشت استفاده میکنیم و ال رو تشکیل میدیم. در حالت سوم، حالا بذارید اینها رو میخواهید با اینو با A، اینو با B، اینم با P اصلا نشون میدیم، با P بزرگ. در حالت سوم که در واقع این AB پیوسته رو داریم، اینا اول تبدیل میشن به، هر کدومشون تبدیل میشه به معادل گسسته. A رو میایم چیکار میکنیم؟ توسط اون نگاشت جزء صحیح تبدیل میکنیم به A بزرگ که A صحیحه. اینو با مرتب سازی تبدیل میکنیم به یک جایگشت، بعد اینا رو تبدیل میکنیم به لیست. بقیه کاراش با مرحله یک یکسان، با حالت یک. برای حالت چهار چی رو داریم؟ پیش از همه یک P یا یک رندوم کی داریم. بذارید اصلا حالا با P با R مثلا نشون بدیم عنوان مثال. اینو تبدیل میکنیم به یک جایگشت، بعد از روی این لیست ها رو ایجاد میکنیم. اینم این قسمتش مشترک با دو. بعد که اینها به لیست تبدیل شدن، یعنی در تمام این حالات اینا یه مفهوم داره دیگه، مشخص میکنه که در واقع هر وسیله ای داره به چه کسانی و با چه ترتیبی خدمات و سرویس ارائه میکنه. اینا رو استفاده میکنیم برای محاسبه مثلا طول مسیر، محاسبات زمانی یا برآورد قیدها و هر چیزی شبیه این. در اون مسیر کار ما یکسانه، منتها اینجا توی مورد یک و دو با الگوریتم های گسسته کار میکنیم، تو مورد سه و چهار با الگوریتم های پیوسته. مثلا PSO میاد AB
پیوسته رو پیدا میکنه، بعد اینا به AB گسسته تبدیل میشن، بعد این به L تبدیل میشه، نهایتا بقیه کارها مشترک. این بخش میشه گفت که این چیزی که اینجا ما داریم، این کارهایی که در واقع اینجا اتفاق میفته، این یک هسته هست، یک کرنله که این برنامه ثابته. با هر الگوریتمی هم شما بنویسید این ثابته، منتها یه جایی هست که شما این روش رو استفاده میکنید، یه جایی این روش، این روش، این روش، اینه مثلا اینها نحوه در واقع ترتیب تبدیل اینها هستن. اینا رو اصطلاحاً این اپراتورها رو، این چیزایی که اینجا در واقع اتفاق میفته، ما اینا رو اصطلاحاً اپراتورهای پارس سولوشن میگیم دیگه. این اتفاقی که در واقع اینجا داره پارس میشه، شما این A, B و R اعداد پیوسته هستن، باید به سولوشن های گسسته تبدیل بشه. میخوام یه دیدگاه کلی نسبت به چیزی که قراره انجام بشه نگاه بکنیم. هر کدوم از این سناریوها رو ما انتخاب بکنیم و بریم جلو، بخش زیادی از این کد نویسی برای همه این حالت ها مشترکه، یه بخش های جزئی تفاوت های ایجاد میشه. مثلا به عنوان یک انتخاب میتونیم از همین حالت دو که قبلا برای مسئله پارالل میشن اسکیجولینگ هم این کار رو انجام دادیم، از همین حالت استفاده بکنیم و بعد به حال این حالت دو رو که در واقع داریم، اون اپراتورهایی رو که در واقع برای حالت چون جایگشت دیگه، جایگشت رو در واقع داریم، همسایه چجوری تولید میکردیم، سه تا اپراتور داریم، اپراتور سواب، اپراتور ریورشن، اپراتور اینزرشن، همه این حال ما قبلا داریم و در موردش صحبت کردیم. اگر در واقع این چیزی که الان داریم در مورد مسئله پارالل میشین اسکیجولینگ قبلا صحبت کردیم، اپراتورهای مختلفی برای این داریم که راه حل مسئله زمان بندی به صورت جایگشته، و سه تا اپراتور برای ایجاد همسایه راه حل تغییر یافته یا مثلا میوتیشن یا همچین چیزایی تعریف کردیم، جابجایی، معکوس سازی و انتقال. جابجایی این بود که مثلا توی همچین رشته ای که یک پرمیوتیشنه، دو تا رو انتخاب می‌کردیم، جاشون عوض می‌کردیم. در مورد ریورشن نه تنها جای این دوتای انتخاب شده رو عوض میکنیم، بلکه اونهایی که بینشون هستن اینها رو عوض میکنیم، و همینطور در مورد اینزرشن. حالا دوتا احتمال داره در واقع اتفاق بیفته، عدد اولی که انتخاب میکنیم حذف میکنیم و این رو منتقل میکنیم به بعد از عدد دوم. مثلا سه اگر عدد اول انتخاب شده و بعد چهار، سه از اینجا حذف میشه، منتقل میشه به بعد از این، میشه این عبارت 2 6 1 7 5 4 3 8. اگر 4 اول انتخاب بشه بعد 3، 4 حذف میشه و منتقل میشه به بعد از عدد 3 که این رشته پایینی ایجاد میشه. به هر حال برای جایگشت ما میتونیم این اپراتورها و سایر اپراتورهایی که به هر حال تو کتب و توی مقالات بهشون اشاره شده استفاده بکنیم. چون ماهیت مسئله پارالل میشن اسکیجولینگ و وی آر پی یکسانه و توی این حالت تک قسمتی گسسته در واقع یک راه حل داریم که از جنس جایگشته، میتونیم از همون اپراتورها اینجا هم استفاده کنیم، دقیقاً از همون برنامه. و ما میخوایم به خاطر اینکه از زمان میخوایم بیشتر استفاده بکنیم، بریم بپردازیم به همین قسمت. ولی خب با یه مقدار کار اضافه میشه مثلا با استفاده از الگوریتم PSO و استفاده از الگوریتم مثلا GA پیوسته هم اومد و با این حالتهای 3 و 4 هم این مسئله رو حل کرد. صحبت سوال دیگه ای هم اگر هست بفرمایید. این هم در واقع رشته علام سیکونس هرمونی هست فیچر شده. L در واقع اینا هستن. L1, L2, L3 که هست اینا. L1, L2, L3. L این ها هست. آرائه این لیست ها هست. من جوابی که در حال میخواد کارو به اکودش بدیم اینجا. نه نه. L یک حالت میانی، یک حالت توصیفی از جوابه. ببینید این جواب ما هست. از روی این لیست ها به دست میان، جواب ما واقعا اینه. منتها چیزی که الگوریتما میفهمن این تخصیص و ترتیب این دو تیکه است، یا مثلا در مورد این به این شکل. درسته؟ میخوام بگم که L یه راه حل میانیه و نزدیکتره به فضای واقعی. خب بریم سراغ همین پیاده سازی این بخش دو. حالا بعدا اگر لازم شد مباحث تکمیلی دیگه هم خواهیم گفت. خب اما هدف از حل مسئله وی آر پی چیه؟ اهداف مختلفی میشه برای این کار در نظر گرفت و مفروضات مختلفی. اهداف مثلا میتونه اینها باشه. کمینه کردن طول یا مدت زمانه.
مسیرها. حالا چون اگر فرض کنیم برای با سرعت ثابت حرکت میکنن این وسایل نقلیه، میدونیم که طول مسیر و مدت زمان طی اون مسیر متناسبه. خب اینا یک چیزن. در کنار این مثلا این میتونه هدف ثانویه ما این باشه که کاهش هزینه های عملیاتی، مثل مثلا چی؟ مانند هزینه بکارگیری ماشین ها. بکارگیری وسایل نقلیه. میشه، این حالت هم هست. این یک حالت، اینم یه حالت دیگه. و شاید مفروضات دیگه هم شما مثلا در نظر بگیرید. به عنوان مثال شاید اینجا هم بحث دیو دیت مطرح باشه، یعنی موعد تحویل داشته باشیم. میشه این رو هم در نظر گرفت؟ آره میشه تعریف کرد که حالا اینا هم به صورت قید قابل بیان هستن، که قیدهای اصطلاحا تایم ویندو یا پنجره زمانی گفته میشه به اینها. به صورت تابع هدف هم قابل بیان هستن. اگه به صورت تابع هدف باشه میگیم که کاهش میزان تأخیر در تحویل سفارشات. این اهداف میتونن باشن، شکل‌های مختلف میشه این رو بیان کرد. در کنار اینها محدودیت‌هایی که ما میتونیم داشته باشیم اینا هستن. بارزترین محدودیتی که ما میتونیم داشته باشیم محدودیت ظرفیت وسایل نقلیه است. یا سایر محدودیت های فیزیکی متناظر با اینا. مثلا چی؟ مثلا محدودیت سوخت. الان فرض بفرمایید که اینها یه اندازه مشخصی سوخت دارن، یک فاصله مشخصی وسط میتونن طی بکنن با اون وضعیت، و بعد باید دوباره بره سوختگیری بکنه یا هر چیزی شبیه این. در واقع محدودیت سوخت یا فاصله قابل پیمایش، این رو ما میتونیم داشته باشیم. یا خصوص حالا VRP حالت های دیگه ای هم میتونه بیان بشه. مثلا توی مدیریت بحران به جایی فرض بفرمایید که مثلا آمبولانس و اینها مد نظر ما هست، دپوی ما هم بیمارستانه و تحویل نیست، پیکاپه، یعنی مجروحینی تو جاهای مختلف هستن، مثلا یک زلزله سیلی چیزی اومده، مجروحان و اینها این برابر هستن و ما میخواییم اینها رو پیکاپ کنیم و بیاریم. محدودیت ظرفیت که قطعا داریم، این آمبولانس های ما نمیتونن بیش از یه اندازه ای در واقع کار بکنن یا مثلا دور بشن از اون مرکز، یا بعضی راه ها قابل طی شدن نیست، بقیه مشکلات دیگه ای هست. اینا میتونن به شکل مختلف خودشون رو نشون بدن. محدودیت دیگه ای که شاید بشه برای این در نظر گرفت محدودیت های زمانی هست، مانند پنجره زمانی، که اینا حالا حالت های مختلف میتونه داشته باشه. ما میتونیم بگیم که فرض بفرمایید که این یه حالتش میتونه اگزکت باشه. یعنی چی؟ یعنی محدوده زمانی که من میتونم تحویلم اوکی باشه اینجا باشه، از یک تی یکی تا یک تی دوی. یا نه بیاد بگه که شما یک محدودیت زمانی دارید، بله، از تی یک تا تی دو. قبل از این تی یک من کامل این رو قبول میکنم، هر چیزی بیاد مثلا این گیرنده بگه این رو، و بعد رفته رفته شانس پذیرش این کاهش پیدا بکنه، بعد از یه زمان دیگه این به درد من نخوره. این توی محیط هایی هست که یک جور کامپیتیشن یا یه رقابتی هم بین توزیع کننده ها وجود داره. مثلا یه سوپرمارکتی هست، یخچالش بالاخره یه ظرفیت محدودی داره، کسی که زودتر برسه
کالای بیشتری میتونه بفروشه اون سوپرمارکت. خب و رفته رفته با دیل کرد که میشه این شانس فروختن کاهش پیدا میکنه. یه همچین رفتارهایی رو میشه در واقع مدل سازی کرد. میشه ترکیبی از اینها باشه که اینا به شکل حالا قید میتونن بیان بشن. اینجا توی توابع هدف اگر این مورد بحث ما هست، کاهش در واقع کالای برگشتی هم میتونه یک هدف باشه برای ما. یعنی بالاخره وقتی یک کسی یک بیمندی داره ولی به خاطر دیر کرده ما تهیه نمیکنه، اون رو حاضر نیست مبلغی پرداخت کنه و اون رو دریافت کنه، ما مجبوریم رو برگردیم انبار. این خودش یه هزینه ای داره. این میزان هر چقدر کاهش پیدا بکنه ما چیکار میکنیم؟ در واقع وضعیتمون بهتر میشه از نظر چیز. یه جورایی در واقع منعکس کننده تاثیر همون قیدها در تابع هدف هم هست این ترم. حالا شکلهای مختلف میشه برای این در نظر گرفت. خب به هر حال فکر میکنم در این حدش کافی هست. بریم بپردازیم سراغ اطلاعاتی که لازمه برای این. فقط یه چیزی که اینجا هست و یه اکستنشن خیلی جالبی برای مسئله VRP میتونست باشه اینه که اگه چند تا دپو داشته باشیم و هر دپویی برای خودش تعداد مشخصی از این خودروها داشته باشه، حالا با فرض اینکه خودروها رو نمیتونن با هم دیگه جابجا بکنن، یعنی بین دپوها، اونم میشه یه مسئله VRP. ولی خب مشتری ها رو بین خودشون باید چیکار کنن؟ کلاستر بکنن. اول مشتری ها بین دپوها کلاستر میشه، بعد مشتری های مربوط به هر دپو بین وهیکل های مربوط به اون دپو کلاستر میشن. یا در حالت کلی میتونیم کلا اینها رو کلاستر بکنیم. خب ولی خب میدونیم که هر وهیکلی از یک دپو شروع میکنه و به همون دپو هم مسیرش رو در واقع خاتمه میده. اینها سناریوهای مختلف میتونه باشه. بخواد پیچیده تر کنید، فرض میکنید که دپوها میتونن در مسیر یک وهیکل قرار بگیرن، اینا وهیکل داد و ستد بکنن، یا اینکه مثلا یه وهیکل یه مسیر رو طی کنه و بتونه وسط مسیر دوباره بارگیری کنه، دوباره هم کار رو ادامه بده و از این مسائل. اینا کاملا شدنی هستن. ولی ما از دید آموزشی بخوایم بررسی کنیم، بحث برنامه نویسی رو داشته باشیم، فعلا به همین مدل استاندارد اکتفا می‌کنیم. با چه تابع هدفی؟ تابع هدف کمینه کردن طول یا مدت زمان مسیرها. بعد یواش یواش این سایر مسائل رو هم به این اضافه خواهیم کرد. از بین محدودیت‌ها فعلا محدودیت ظرفیت وسایل نقلیه رو داریم. حالا ابتدا اینو نمیذاریم، بعد اضافه میکنیم و ببینیم که چه تأثیری میتونه داشته باشه. خب اطلاعات مسئله ما چیا هستن؟ اطلاعات مسئله ای که ما داریم اینها هستن: یک، بگید تعداد مشتریان، تعداد ماشین ها، تعداد مشتریان آی هست، تعداد ماشین ها یا وسایط نقلیه جی، دیگه چی؟ ظرفیت ماشین جی اوم فصل ناهمسان هستن که اینو مثلا با سی جی میاییم نمایش میدیم. خب چهار، تقاضای مشتری آیوم که اینجا چی رو داریم؟ در واقع با دی نشون بدیم، دی آی یا آر آی. بعد چی رو داریم؟ هزینه مسافت دیگه، مسافت رو میتونیم داشته باشیم، مسافت میان مشتری آی و آی یک و آی دو که میشه چی؟ این مسافت رو بذارید اینو و همون آر نشون بدیم، بد نیست. اینو با دی آی یک و آی دو نمایش بدیم این دیستنس رو. و خب به شکل مشابه مسافت میان
مشتری آی و دپو. اینو با چی نشون میدیم؟ دی آی و صفر. یه همچین چیزی با این علامت نشون میدیم. دیگه چی رو داریم؟ یه زمانهایی هست که میخوایم زمان رو واقعا حساب بکنیم. سرعت متوسط وسیله نقلیه جیون. این رو باید داشته باشیم. سرعت متوسط وسیله نقلیه یا همون ماشین J. این برابر چنده؟ V J. این رو هم اجازه بدید که R I رو یه مقدار با نمای بیشتری نشون بدیم. به هر حال این نوع اطلاعات رو ما داریم. یه ماتریس داریم و اینطوری. بهتر مسافت رو از روی چی ایجاد کنیم؟ و این مورد 6 و 7 رو از روی موقعیت مشتریان و دپو، یعنی مختصات اینها x و y براشون در نظر بگیریم، بعد بیایم فواصل رو حساب کنیم. یعنی یه مقدار کیس طبیعی تر باشه. برای چی این لازمه؟ بعد ها میخوایم حالا برنامه رو یه مقدار بهتر بنویسیم، یه جوری باشه که راه حل ها رو دقیقا به همین شکلی که اینجا داریم میبینیم هم چکار بکنه، نشون بده. یعنی بیاد این عبارت ها رو در واقع این راه حل ها رو که وقتی ایجاد کرد خود این مشتریان رو حالا با رنگ های مختلف بیاد به هم دیگه وصل کنه، تور هاشون رو نشون بده و نهایتا بتونیم بفهمیم که به هر حال به چه سمتی داریم حرکت میکنیم. در واقع این چیزی رو که اینجا داریم بتونیم در واقع به شکل گرافیکی هم نشون بدیم. این موقعیت مشتریان رو داشته باشیم، به طور غیر مستقیم در واقع مسافت ها رو هم میتونیم چیکار کنیم؟ محاسبه بکنیم. این سرعت هم لازم نیست در حالت کلی. اگر زمان، محاسبات زمانی بخواید داشته باشید این خیلی میتونه خوب باشه. حالا در حالت کلی از همون فرمولای عادی میتونیم استفاده بکنیم. میدونیم که مسافت مساوی سرعت در مدت زمان دیگه. خب از به همین دلیل در واقع زمان کلی که برای این کار ما در نظر میگیریم میشه مسافت تقسیم بر سرعت. لذا مثلا زمانی که وسیله نقلیه جیوم فاصله بین I1 تا I2 رو میاد سپری میکنه، من میخوام اینطوری بذارید بنویسیم، بگیم که زمانی که فاصله بین I1 تا I2 رو حالا وسیله نقلیه J میاد سپری میکنه، این برابر چیه؟ مسافت بین اینها هست تقسیم بر سرعت متوسط این. این شما رو یادشی میندازه در مورد مسئله پارالل مشین اسکیجولینگ. این دقیقا معادل ستاپ تایم I1 I2 و J، در واقع زمانیه که یک مشتری رو پشت سر گذاشتیم و داریم میریم به سمت مشتری دوم. اونجا هم همینطور بود، یه کار رو پشت سر گذاشتیم و میخوایم آماده بشیم برای انجام کار بعد. این دقیقا معادل ستاپ تایم، این چیزی که اینجا ما داریم. و وارد شدن سرعت باعث میشه که بالاخره این حالتهای مختلف به وجود بیان و یه مقدار این واقعا ویژگی های ظاهری این چیزها هم، این خودروها هم بیاد ویژگی های فیزیکیشون در این معادلات دخیل بشه. بعد چیز دیگری که این وسط شاید بهتره اگه بیشه بعدها بهش بپردازیم، مورد 8، زمان بارگیری و این مسئله است. حالا زمان تخلیه به عنوان مثال، وقتی شما میایید از دپو خارج میشید، این دپوی ما، این میره سراغ اولین مشتری، بعد دومین مشتری و همینطور الی آخر. این فاصله میبینیم که الان هست تی از صفر تا این مشتری I1، اینم I2 تا I1 برای این خودروی جیوم فاصله اینه. میرسه اینجا بلافاصله که حرکت نمیکنه، یک زمان در واقع لود و آنلود هم هست. حتی این میتونه برای ماشین های مختلف متفاوت باشه،
میتونیم ثابت هم بگیریم. زمان آنلود برای این رو هم مثلا میتونیم با یو نشون بدیم. به اندازه یو A1 باید اینجا این خودرو منتظر بمونه. مثل چیه این؟ مثل پروسس تایم. یعنی میخوام بگم که این آنالوژی بین این دو تا مسئله وجود داره. دوباره از اینجا تا اینجا چی میشه؟ تیه از A1 تا A2 برای همین ماشین جدید. اینجا چقدر باید منتظر بمونیم؟ یو A2. و به همین شکل. و زمان کل مسیر میشه این عبارت، این ستاپ تایمه به اضافه این به اضافه این. و از یه نظری زمان لودینگ هم اینجا میتونیم در نظر بگیریم، LJ. چقدر طول میکشه که این خودروی ما اینجا لود بشه، که حالا این میتونه LJ به ازای واحد کالا باشه. یعنی یه جور باشه که هر چقدر یک خودروی محموله بزرگتری رو قرار حمل بکنه، خب قطعا زمان بیشتری هم طول میکشه برای بارگذاری. این LJ میتونه LJ به ازای واحد کالا باشه که این ضرب بشه به چیزی که اون خودرو به عهده گرفته و اینا به هر حال کاملا ریزه. حتی این U رو درسته شما میتونید دوباره زمان آنلودینگ رو متناسب با مقدار دیمند هر کدوم از این مشتری ها بذارید. یعنی بگید که هر مقدار دیمند رو، هر واحد کالا رو فلان نوع وهیکل در این مدت زمان آنلود میکنه. در حالت کلی چقدر میشه؟ اینم مشخص. که هر چقدر بیشتر باشه این مقدار دیمند، همونقدر زمان آنلود یا لود هم چی بشه؟ بیشتر بشه. اینا رو هم میتونید لحاظ بکنید. خب در واقع زمان بارگذاری اینو من بذارید فعلا با یه رنگ دیگه بنویسم، چون میدونیم که این حالت فعلا حالا عملیاتی نخواهد شد. زمان بارگذاری و تخلیه، این هر دو میتونن مورد استفاده قرار بگیرن. خب ما میایم یه مدلی رو ایجاد میکنیم که این پارامترها رو داشته باشه، که این روشش رو قبلا هم اندازه کافی در موردش صحبت کردیم. میخوایم این رو در واقع ذخیره بکنیم، این مدل رو، که اطلاعات کاملی در مورد مسئله به ما ارائه میکنه و تو همه توابعمون این مدل رو مورد استفاده قرار خواهیم داد. خب اطلاعات مسئله ما مشخصه. الان میام اینها رو ایجاد میکنیم. اول یک پوشه برای یه مسئله در نظر بگیریم توی محیط مطلب. ادیت. یه فانکشن ایجاد بکنیم. اجازه بدید امروز یه مقدار کار رو گسترش بدیم، بریم سراغ روشی که مسئله رو میشه تعریف کرد، اطلاعاتش رو ذخیره کرد، بعد فراخوانی کرد. یعنی اینجوری نباشه که ما خودمون محدود به یه مسئله، یه کیس استادی بکنیم، بتونیم چندین سایز مختلف مسئله ایجاد بکنیم و حل بکنیم. به خاطر این اول باید یک قابلیت به برنامه ایجاد بدیم که بتونه مدل با سایزهای مختلف ایجاد بکنه. لذا خروجی این فانکشن که می‌خوایم تعریف کنیم یک مدل، اسمش هم هست create random model، یه مدل تصادفی ایجاد می‌کنه. فقط تنها چیزی که به این تابع میدیم اینه که با چه سایزی مسئله ما. چیزایی هم که سایز مسئله رو مشخص میکنن تعداد مشتریان و تعداد ماشین ها هست. لذا آی و جی رو میدیم به این به عنوان ورودی، میگیم این تعداد مشتری، این تعداد ماشین برای من یه مسئله ایجاد بکن. خب ظرفیت ماشین، تقاضای مشتری، اینها باید نسبت به همدیگه یه جوری تعیین بشه که این ماشینا بتونن این قابلیت رو داشته باشن. اول تقاضای مشتری ها، چون یه چیز مستقله، اینو در نظر بگیریم. آر مین رو، کمترین تقاضای مشتری ها رو مثلا 10 واحد بذاریم و آر مکس رو مثلا بذاریم 25 واحد. حالا دست خودمون دیگه. بعد آر رو تعریف می‌کنیم، یعنی دیمند این مشتریان رو، برابر random integer، عدد تصادفی بین r min تا r max، منتها چند تا i تا، یک ماتریس یک در i
که اعدادش بین آرمین تا آرمکس هستند. خب البته اینا باید توی ماتریس باشن. ذخیره کنیم این رو. خب بعد ظرفیت ماشین ها. ماشین ها اصولا باید توی یک بار حرکت بتونن این مشتری ها رو بهشون خدمات ارائه بکنن. مسلمه. حالا یه چیزی هم باید اضافه داشته باشه. کل دیمند ما چیه؟ توتال دیمند میشه مجموع همه این آرها. درسته؟ این کل دیمند. این رو بین جی تا وهیکل اگر تقسیم بکنیم میشه ظرفیت متوسط برای هر کدوم از این خودروها. خب سی میانگین، سی مین یا سی بار مثلا، این متوسط ظرفیت این که لازمه برای اینها میشه total demand تقسیم بر J. این متوسط ظرفیت مورد نیاز برای اینها. حالا میان میگیم که کمترین ظرفیت برای این ماشین ها باشه برابر حالا روند شده، یعنی عدد صحیح شده، یه چی همین سی مین و سی مکس، یعنی بیشترین ظرفیتی که در واقع داریم باشه مثلا به اندازه روند شده 1.2 ضرب در سی مین، یعنی 25%، 1.25 ضرب در سی مین، یعنی 25% بیشتر از اون ظرفیت متوسط. یعنی میگیم که خودروها ظرفیتشون باید بین این مقدار و این مقدار باشه. بعد به صورت تصادفی بین اینها انتخاب بکنیم، یعنی بیان بگیم که سی مساوی random integer بین سی مین تا سی مکس 1/J. این باعث میشه به طور متوسط ما نصف این مقدار، یعنی 12.5% اضافه ظرفیت داشته باشیم. خب که طبیعی حالا بسته به اون کانفیگریشن خودمون میتونیم اینها رو در نظر بگیریم عوض، چون مسائل تصادفی هم داده که جنریت میخوایم بکنیم دیگه، به این دلیل میخوایم منطقی باشن اطلاعات، به این شکل کار رو پیش میبریم. خب میایم همه مشتریان رو، همه رو در یک فضایی محصور میکنیم، همه چیز داره توی یه همچین فضایی اتفاق میفته، یک نقطه، نقطه صفر و صفره و یه نقطه ایکس مکس و وای مکس هست. حتی اگر میخواید یه مقدار باز اصولی تر باشه میتونید اینو بذارید x مین و y مین، مختصات این نقطه و این نقطه. همه مشتریان و دپو اینها همه اینجا هستن. اینا میدونیم که مشتریان آزادانه میتونن هر جایی باشن. خب ولی دپو رو این دقیقا وسطه. دپو رو مثلا میتونیم توی همچین ناحیه‌ای به صورت تصادفی در واقع در نظر بگیریم. این دپو نیست، یعنی مثلا میتونه اینجا باشه، اینجا باشه، اینجا باشه. که اینو باز چجوری تعیین می‌کنیم؟ مثلا یک کاری بکنیم که کل این قسمت مثلا به اندازه 20% کل این طول باشه. یعنی 10% این طرف، 10% این طرف. دوباره این قسمت مثلا به اندازه 20% این ارتفاع باشه. 10% بالا، 10% پایین. درسته؟ اینو میتونیم اینجوری حساب کنیم. معمولا هم دپو توی سناریوهای ما متمرکز تو وسط دیگه. میتونیم آزاد بذاریم حالا هر جایی هر دور برام باشه، مشکلی نیست. ولی مسئله این مقدار اینطوری توجیه‌پذیرتر هست. خب برای اینکه مثلا آی تا مشتری رو تو این مستطیل در نظر بگیریم، باید آی تا ایکس داشته باشیم و آی تا وای داشته باشیم به طور مستقل. خب میان تعریف میکنیم x مینیمم مساوی هست با مثلا 0 و x ماکسیمم مساوی هست با به عنوان مثال 100 و به همون شکل y مینیمم مساوی هست با 0 و y ماکسیمم مساوی هست با 100. نه میخواد یه مقدار مثلا کشیده تر باشه، اینو بذارید بین 0 تا 200، اینو بذارید بین 0 تا 100.
خب میاد x ها رو تعیین میکنید، این x های دپو مشتریان هست، مختصاتشون. میام میگیم که random integer بین x مینیمم تا x ماکسیمم یک در i، این مختصات افقیشون. مختصات عمودی هم دقیقا مثل همون میشه y مینیمم y ماکسیمم یک تا یک در i. دپو رو میخوایم تعریف کنیم. دپو هم گفتیم که x صفر، اینو با x صفر میخوایم نشون بدیم مختصات دپو رو. x صفر مینیمم میشه چی؟ میشه مختصات اون نقطه میانی. حالا بذارید اصلا اینو x m رو حساب کنیم اول. میشه x مینیمم به اضافه x ماکسیمم تقسیم بر 2، این شد مختصات میانی. x صفر مینیمم، دی x هم بذارید حساب کنیم، اختلاف اینها مساوی میشه با x ماکس منهای x مین. بعد میگیم که x صفر مینیمم مساوی هست با همون x میانگین منهای 10% ضرب در همین دی x، و x صفر ماکسیموم مساوی میشه با x میانگین به اضافه 10% همین دی x. خب اینجا چی رو داریم؟ y مینیموم، y میانگین مساوی میشه با همین، همه اینها رو در واقع با y اگر جایگزین کنیم اون مختصات مربوط به اونها رو در واقع میاد و نشون میده، مختصاتی که در واقع اینجا گفته شد اینها رو میاد تعریف میکنه و ما میتونیم بین این x صفر مینیموم و x صفر ماکسیموم و x y صفر مینیموم و y صفر ماکسیموم رو حساب کنیم. میگیم x صفر مساوی random integer، درسته؟ بین x صفر مینیموم و x صفر ماکسیموم، مثلا یه عدد دیگه، و به همون شکل y صفر رو داریم. حالا این 10% رو هم میتونید عدد دیگه تعریف کنید، مثلا بگید که یه آلفایی اینجا داریم یا حتی آلفا x بذارید 1/10. اگر نامگذاری رو چجوری انجام بدیم که این آلفا x ما هست و همینطور آلفا y که اینم 1/10. اینا رو من اینطوری تعریف میکنم که در واقع بتونید بعد ها مقدارش رو عوض کنید ببینید تأثیرش چی خواهد. خب این x ها مختصات مشتریان هستن، این x صفر و y صفر مختصات مربوط به دپو ما هست. مثلا چیزی که هست اینا باید عدد صحیح باشن، لذا قبل از اینکه وارد صحبت بشیم اینا رو هر دو رو راند میکنیم. این حد بالا و پایین هم باید چی باشه؟ عدد صحیح باشه، که این کار رو ما انجام میدیم قبلش. خب اینها برای چی تعریف شدن؟ این موقعیت مشتریان، برای اینکه این مسافت میان دو تا مشتری حساب بشه و مسافت میان مشتری آی و دپو. خب الان میخوایم مسافت ها رو حساب کنیم. فرض کنید که 4 تا ما مشتری داشته باشیم، مثلا در واقع دی یک یک، دی یک دو، دی یک سه، دی یک چهار، دو یک، دو دو، دو سه، دو چهار، سه یک، سه دو، سه سه، سه چهار، چهار یک، چهار دو، چهار سه و چهار چهار. اولا بررسی کردن این قسمت لازم نیست چون همشون برابر صفرن. ضمناً میدونیم که دی یک دو مساوی دی دو یک هم هست، یا در حالت کلی دی آی جی مساوی دی جی آیه، یعنی این ماتریس یک ماتریس متقارنه، این ماتریس فاصله. لذا فقط کافیه مثلا شما بیاید توجه بکنید به همین قسمت بالایی، قسمت پایینی هم از روی اون قابل انجام است. در واقع یک اینجا اگر ببینید وقتی میخواییم یک رو حساب کنیم، یک رو با دو، سه و چهار
بررسی میکنیم. وقتی دو رو میخوایم بررسی کنیم با سه و چهار بررسی میکنیم. وقتی سه رو میخوایم بررسی کنیم فقط با چهار. اینو به زبان مطلب اگر بخوایم بنویسیم میگیم for i از یک تا چی؟ چهار. اون تا چهار هم نداریم، میتونیم تا سه هم بذاریم، اشکال ایجاد نمی کنه. و for j از i به علاوه یک تا چهار، اشکالی هم ایجاد نمی کنه. شما اینو چهار هم بذارید این میشه چهار به علاوه پنج. بین پنج تا چهار به صورت مستقیم که بخواد برید هیچ عددی وجود نداره، اجرا نمیشه. در حالت کلی اگر n تا باشه اینا میشه یک تا n، این هم یک تا n. اونتا n منهای یک هم میتونید اینو بذارید که نصف باشه. اونتا یادمون باشه dij اینجا حساب میشه، dij هم باید برابر اون قرار داده بشه. این باعث میشه که نصف بشه محاسباتمون. خب بیایم همین کار رو انجام بدیم. می‌نویسیم که for i مساوی یک تا i، حالا i یک بذاریم این اسمش رو. for i دو هم مساوی چیه؟ i یک به اضافه یک تا برای همون i. عرض کردم که این i منهای یک هم میتونه باشه، هیچ تأثیر نداره. ما تا i میذاریم برای اینکه میخوایم از خودمون حلقه هم استفاده بکنیم، از این حلقه کامل. گویا اصلا این نیست، میخوایم ازش استفاده کنیم. خب اینجا قرار شد چی باشه؟ یک دی تعریف میکنیم که این یک ماتریس مربعی صفره فعلا به اندازه آی در آیه. تو مطلب اینو زیروز آی یه دونه آی بگی خودش مربعی تعریف میکنه. حالا برای خانه‌ای بیشتر ما میگیم که آی در آی. بعد میگیم که دی آی یک و آی دو مساوی مسافت در فاصله اینها باشه. فاصله رو چجوری حساب میکنیم؟ نرم اقلیدوسی رو بخوایم حساب کنیم بین دو تا نقطه، این باشه x1 و y1 و اینجا داشته باشیم x2 و y2، فاصله اینها چجوری حساب میشه؟ این فاصله برابر هست با رادیکال x1 منهای x2 به توان دو به اضافه y1 منهای y2 به توان دو. حالا خب میتونه فاصله های سیتی بلاک دیستنس و اینها هم باشه، مثلا اینطوری بیاد بیان کنه که اینا ارتباط داره پیدا میکنه با مفهوم نرم و بحث در واقع نرم های برداری اینها که خارج از بحث ما هست فعلا. خب دی آی یک و آی دو میشه چی؟ رادیکال. من رادیکال رو وقتی باز میکنم میبندمش پارانتز مربوطش، ایکس آی یک منهای ایکس آی دو به توان دو به اضافه وای آی یک منهای وای آی دو دوباره به توان دو. این میشه فاصله بین آی یک و آی دو. بعد تعریف میکنیم که دی آی دو و آی یک برابر چیه؟ همون دی آی یک و آی دو. Thank you.